فرزانه بزرگ میگوید از دوراهی دنیا هم تو میروی هم من، رو به سوی آن یکتا هم تو میروی هم من. کو علاجی نیگفتن، کو علاجی نیگفتن، چون خط آید از بالا هم تو میروی هم من. تا آن وقتی که خط از بالا می آید باید من و شما همدیگر را قدر کنیم، مهربان نسبت همدیگر باشیم. میگویم که اساس زندگی انسانها را یک تا راه معین میکند، دو کلمه معین میکند. این دو کلمه مقدس نرنج و نرنجان، یعنی دل کسی را نرنجان که شاید در آن خانه خدا باشد. به دل کسی سخن قبیح نگو که شاید آن دل مأوای آفریدگار باشد. میگویم بار دیگر تشکر. با هیچ زمانه هیچ دنیا همه هیچ، ای هیچ زی بحر هیچ بر هیچ مپیچ. دانی که زیادمی چی باقی ماند، مهر است و محبت است و باقی همه هیچ. سلامت و سربلند باشید. ما از شما منتداریم. عذابی شاعری آسان نباشد، کنانی شاعری ارزان نباشد. تو مستی پول ولی مستی گلم من، چون این مستی ما یکسان نباشد. رفیقان محترم، حالا بهر ما و شمایان خوانندگان مکتب رقم 11 از اشعار شاعر شیرین بیان، شاعر شیرین کلام صدرالدین هوشیاری لوحه های تیار نمودند و پیشکش ما و شمایان می نمایند. مرحمت نوبت به خوانندگان مکتب رقم 11 داده می شود. السلام ای دوستداران سخن، السلام ای عاشقان شعر تر، السلام ای نوجوانان دلیر، السلام ای دختران گلبسر، السلام خوش آمده خوش آمده. دوستانی پاک و بی عیب و ظریف، مقبول و مطلوب و محبوب و شریف، بر دیار مردزای و مردخیز، با دلی جوشان و با لطف و لطیف، السلام خوش آمده خوش آمده. این دم و این لحظه من بر سوی خود دقتی کس را کشانم بی‌تناب، این سلامی پر محبت در زبان، در دلم شکرانه در دستم کتاب. السلام خوش آمده خوش آمده. شد منور صحن مکتب با شما آمده، خوش آمدید ای مهمان بر دیار شاعری شیرین سخن، زادگاهی تیشبای قهرمان. السلام خوش آمده خوش آمده. دوستان امروز مهمانی منه، گردی پاتان تاجی سر خوش آمده، سر به گردون میرسد از شوق دی، رویتان نوری به سر خوش آمده. السلام خوش آمده خوش آمده. السلام علیکم مهمانان عالی قدر و اخلاصمندان شعر و شاعری. درودی به پایان به اهل نشست، خوش آمدید به مسکن علم و معرفت. این لحظه خواستم
همراه زیاییان سوخت تدبیر ادبی بدیعی را به اعتبارتان اهدا نماییم. ضمیر این تدبیر از حالنامه و ایجادیات شاعری رنگین خیال صدرالدین هوشیاری عبارت بوده. پیرامون ادبیات دور صحبت خواهیم کرد. ما دانش آموزان مکتب رقم 11 خواستیم عنعنه‌ای در عمل بوده را دوام داده از حوزه ادبی سوخت ایجادکاران نامی را با همگان آشنا سازیم. هدف امروزه ما به پهلوهای ایجادی صدرالدین هوشیاری نگرانده شده است که از هر یک اشتراکچی از عالم شعر و شاعری بهره‌مند می‌گردد. صدرالدین شاعر است که در سالهای 90 عصر گذشته با اولین پدیده‌ها و بازیافت‌های شاعرانه خود را چون شاعر تازه گفتار شناسانید. قدم اول او را شاعر خلقی تاجیکستان محبوب شعرشناسان فرزانه خوجندی پیخست نموده چون چشمه بلور از خراسان کوهسار سرخ جوش دادن او را در سرسخن نخست کتابش گلدسته عشق مبارکباد نموده به وی در آینده سرسبزی ها تمنا کرده بود. این گفته های شاعره ثمره دلخواه و بارآور، زیرا سال 2010 شعرهای با زبان ازبکی نوشته او با نام سخلی گذرلر نشر گردید. بغیر از این او مرتب رساله 100 سوال و 100 جواب می باشد. استاد عزیز، من از این استفاده برده به شما چنین سوال می دهم. باعثی به شاعر روی دادن شما در چیست؟ استاد نادری خرسند هستیم که ما از فن ادبیات درس میگفتند. یک روز در موضوع داستان جان شیرین میرزا ترسونزاده از در آمدن در دستشان کتابچه داستان جان شیرین را از یاد گفتند. اطراف صنف به دور زده. از همان لحظه، از همان ساعت در دل من نسبت شعر، نسبت ادبیات یک نور پیدا شد. بعد همین شعر می نیستیم و ای وقت زندگی راست دیگر دشوار بود. در تعطیل شعر نیسته خانه استاد نادری می آوردیم، پیاده نشان می دادیم. آن کس می دیدند، خلاص می گفتند که اینجاش خطا، اینجاش وی گفته اینجا یک خطی تاریخی هست. این تاریخ به هم میماندگی خط من اینجا این شعرهای من نو نوشتگی این استاد نادری خطش همین خیلی معنیش همین نکن. معنیش همین که شعرهاتون مضمون همش جا به جا فقط وزننده کار کردن در کارو آخرشنده در آینده از تو شاعری خوبی می براید. به تو من باوری دارم. با احترام نادری سال 1989 سال. من طریق زندگی را از پدر آموختم. من طریق زندگی را از پدر آموختم. آدم و آدمگری را از پدر آموختم. آنقدر بالم ز مادر شیر پاکم داده بود. پاک و پاکیزگی را از پدر آموختم. پاک و پاکیزگی را از پدر آموختم.
در سفر آموختم. من زبان تاجیکی را از پدر آموختم. من زبان تاجیکی را از پدر آموختم. من بنا مردان عالم کی ندارم کی ندار، با قلم جنگاوری را به سپر آموختم. چون تو هوشیاری روان در آسمان صاف شعر، در سما پرواز را به بال و پر آموختم. در سما پرواز را به بال و پر آموختم. من طریق زندگی را از پدر آموختم. آدم و آدمگری را از پدر آموختم. آدم و آدمگری را از پدر آموختم. سلام آمده. هم خانه منی جانانه منی، چراغ روشنی کاشانه منی. هم خانه منی جانانه منی، چراغ روشنی کاشانه منی. چراغ روشنی کاشانه منی. من بی تو بی مدار، من بی تو بی قرار، من بی تو بی مدار، من بی تو بی قرار. بیزار زندگی من بی تو ای نگار، بیزار زندگی من بی تو ای نگار. هر شب که با تویم دل ذوق میبرد، از شوق صحبتت خوابم نمیبرد. هر شب که با تویم دل ذوق میبرد، از شوق صحبتت خوابم نمیبرد. هر شب که بی تویم غمی تو میخورم، در سر خیال تو 100 بار میمرم. هر شب که بی تویم غمی تو میخورم، در سر خیال تو 100 بار میمرم. هم خانه منی جانانه منی، چراغ روشنی کاشانه منی. هم خانه منی جانانه منی،
چراغ روشن کاشانه منه چراغ روشن کاشانه منه چراغ روشن کاشانه منه نیست ما را دیر باز در دیده خواب میدهد به مادری رنج و عذاب نیست آرام طاقت و صبر و قرار از فراق مادری شب زنده دار آفتاب و آسمان را فیض نیست حولی و این آستان را فیض نیست مهر پاک و یاد نیکی مادرم هر کجا اندر دل خود میبرم مادرم ای مادرم ای مادرم یاد تو پایدار در شعری ترم من در آغوش تو بودم شادمان یاد نیکت مادری جان یاد ماند سایبانم بودی و بال و پرم قوتی یاری دلی تاجی سرم اختری تابنده روی زمینی مادرم از تمام نازنینان نازنینی مادرم بوی تو از بوی گلهای بهاران خوشتر است لایق صد احترام و آفرینی مادرم می شود خاموش در دل شوق من داغ می گردد مگر باغی دلم مرد مادر برد مادر در نظر یک جهان حسن و صفای منزلم بوی مادر بهتر از بوی نگار از 200 جانان افضل جان او یادی مادر در دل و جانی من است کاش می مردم بر دامان او دوست می دارم بهار و بادرق در دلم فصل زمستان بیشتر که خمار طفلیم نشکسته ماند کاش می مردم زی مادر پیشتر شود خاموش در دل شوق من داغ می گردد مگر باغی دلم مرد مادر در نظر یک جهان حسن صفای منزلم یک جهان حسن صفای منزلم بوی مادر بهتر از بوی نگاه از 200 جانان افضل جانیم یاد مادر در دل جانی من کاش میمردم بری دامان او کاش میمردم بری دامان او
الا شیر عجم فردا مرا تو زنده خواهی داشت. الا شوری دل دنیا مرا تو زنده خواهی داشت. به زیر سنگ های ثابت و سیار گردون ها الا البرز پا بر جا مرا تو زنده خواهی داشت. اگر لک لک دلی پاکم یک یک در دلی خاکم الا فرشی زی عرش اولا مرا تو زنده خواهی داشت. آزار دل هست آثار دل نه، خاری دل هست غم خار دل نه. صد بار دنیا بر دوش دل ها، بر دوش دنیا یک بار دل نه. دریا روان و دریا روان است، ما پیر گشتیم دنیا جوان است. دریا روان و دریا روان است، ما پیر گشتیم دنیا جوان است. نمیشد دیوانه دل، کوتاه نمیشد افسانه دل. دنیای ویران میشد آباد، آباد نمیشد ویرانه دل. دریا روان و دریا روان است، ما پیر گشتیم دنیا جوان است. دریا روان و دریا روان است، ما پیر گشتیم دنیا جوان است. دریای دل ها یک نام نبخشد، دریای دیگر دریا روان و دریا روان است. ما پیر گشتیم دنیا جوان است. دریا روان و دریا روان است، ما پیر گشتیم دنیا جوان است. آزار دل هست آثار دل نه، خاری دل هست غم خار دل نه. صد بار دنیا بر دوش دل ها، بر دوش دنیا یک بار دل نه. دریا روان و دریا روان است، ما پیر گشتیم دنیا جوان است. دریا روان و دریا روان است، ما پیر گشتیم دنیا جوان است. دنیا جوان است.
دنیا جوان است. ای معلم سرور و سرکار خلق، نامتان اندر دل و گفتار خلق. قسمت من بخت من در دستتان، زنده باشد ای علم بردار خلق. خام بودم پختم در دستتان، معرفت آموختم در دستتان. از شما من قرض دارم تا ابد، شعر میگویم کنون در وصفتان. کودکیم ثبت در یادی شما، شاهدی عشقی من و دردی منید. ای معلم هر خطایی که گذشت، التماس از لوحه خاطر کنید. این دل صافم فدای نامتان، این دل با یاد مکتب گم زده. ای بزرگ و مهربان و متقا، پیشوای توده راه گم زده. با دعای و پند سودمندی شما، چشم عقلم باز بیناتر شود. هر کسی گیرد بر دامانتان، باز داناتر شود. زخم میزدم تابی برندت ای پدر، شوله می بارد نگاهی گل پیسندت ای پدر. هر مکافاتی که از فضل و هنر بگرفتی، جلوه دارد از لبانی مهر خندت ای پدر. جلوه دارد از لبانی مهر خندت ای پدر. دیدم در وقتی پدرود و ودای دوستان، خاطری آشفته و جانی نجندد ای پدر. دیدم در وقتی پدرود و ودای دوستان، خاطری آشفته و جانی نجندد ای پدر. عقده دل می کشاید چاره و تدبیر تو، دولتی سرمد دهد اندرز و پندت ای پدر. عقده دل می کشاید چاره و تدبیر تو، دولتی سرمد دهد اندرز و پندت ای پدر. در مقامی آدمیت بر نآید راحت، در جهان این است ارثی ارجمندت ای پدر. در مقامی آدمیت بر نآید راحت، در جهان این است ارثی ارجمندت ای پدر.
نامین کت را برم میراست بر اولادی خود خم مباد اصل و سری سبز و بلندت ای پدر نامین کت را برم میراست بر اولادی خود خم مباد اصل و سری سبز و بلندت ای پدر زخم انگیزدم تابی برندت ای پدر شوله می بارد نگاهی گل پسندت ای پدر استاد صدرالدین هوشیاری بغیر از شاعر بودنشان راوی شیرین سخن هم هستند که وقتی که استاد صدرالدین هوشیاری شعر میخوانند شنونده را به وجد میآورند آوازی فاره میدارند صدای مرغوله‌دار دارند که میخواهیم برای شنوندگان شعر یک غزل دوست داشته تان را قرائت میکردید. محبت هیچگاه از من نمی پرسد که کی آید پدر جان عزیزی من مرا معذور عشق آمد خیالم می رود هر جا نبینم پیش پای خود پدر جان عزیزی من دو چشمم کور عشق آمد تو می دانی که از عشق دهان نگشاده بودم من نمی دانم ز نزدیک یا ز راه دور عشق آمد من و یارم ز تشریف محبت بیخبر بودیم خدا را شکر میگویم به شوق و شور عشق آمد چون یار اول یار ندیدم لیلا و لابر دلدار و دلبر سرو و صنوبر ای یار اول ای یار اول شعر صدرالدین هوشیاری در اجرای دادا اکرام جورایی هر جا نگاره دیدم دویدم چو یاری اول یاره ندیدم هر جا نگاره دیدم دویدم چون یاری اول یاره ندیدم لیلا و لابر دلدار و دلبر سر و صنوبر ای یاری اول لیلا و لابر دلدار و دلبر سر و صنوبر ای یاری دلبر هر جا نگاره دیدم دویدم چو یاری اول یاره ندیدم هر جا نگاره دیدم دویدم تو یاری اول یاره ندیدم خود زندگانی قانون ندارد یار اول مضمون ندارد تو زندگانی قانون ندارد به یاری دلبر مضمون ندارد هر جا نگاره دیدم دویدم چو یاری اول یاره ندیدم یاره ندیدم یاره ندیدم ای یاری اول یاره ندیدم یاره ندیدم یاره ندیدم ای یاری اول یاره ندیدم مرحمت کن عشق بر جانم درآ مقدمت تاج سری من ای عزیز
صورتت را تا نشوید آب چشم خوش کن چشم تری من. ای عزیز من تو را با این دل زار یافتم، با نمازی شکر اشعار یافتم، در ره پرپیچ و تاب زندگی با چراغ از عالم تار یافتم. خوی خواب از رود چشمانم برا، من کنون بیدار خوابی می کنم. عشق آمد من به نورش عرش دل ماهتابی آفتابی می کنم. این سر و سامان من در دست عشق، مغز جان من در دست عشق. ماندم افتاده در طوفان او، وصل من هجران من در دست عشق. مرحمت کن عشق بر جانم درآ. بچگیم بی کس و تنها گذشت، با در و با خوش چینی ها گذشت. بچگیم بی کس و تنها گذشت، با در و با خوش چینی ها گذشت. دامنش از خوش پور از دامنی صحرا گذشت. دامنش از خوش پور از دامنی صحرا گذشت. سنگ همه روز انتظار می شمردم ترنه ها را هر بهار. در سری سنگ همه روز انتظار می شمردم ترنه ها را هر بهار. بچگیم با قطاری ترنه ها یک جا گذشت. بچگیم با قطاری ترنه ها یک جا گذشت. بچگی گویا بود و گویا نبود، بچگی از ما بود و از ما نبود. بچگی گویا بود و گویا نبود، بچگی از ما بود و از ما نبود. به خبر ماندیم تا دیدیم فرسخا گذشت. به خبر ماندیم تا دیدیم فرسخا گذشت. بچگی گلگون زرین یال من، بچگی گلگون زرین بال من. بچگی گلگون زرین یال من، بچگی گلگون زرین بال من. یال و بالش برقی گل از راه عمری ما گذشت. یال و بالش برقی گل از راه عمری ما گذشت. بچگیم بی کس و تنها گذشت، با در و با خوش چینی ها گذشت. بچگیم بی کس و تنها گذشت، با در و با خوش چینی ها گذشت. دامنش از خوش پور از دامنی صحرا گذشت. دامنش از خوش پور از دامنی صحرا گذشت. از دامنی صحرا گذشت. از دامنی صحرا گذشت. Bolam deb boshimni silaganmiding? Onamdek xush kunlar tilaganmiding? Go'zal sug' bag'ringda shoir bo'ldim men, sen buni Xudodan so'raganmiding? Tandirga qizargan yuzing maqtayman, qovunday ship-shirin so'zing maqtayman. Begona shoirlar bari aldamchi, suqli qiz men seni o'zim maqtayman. Bolam deb boshimni silaganmiding? Onamdek xush kunlar tilaganmiding? Go'zal sug' bag'ringda shoir bo'ldim men, sen buni Xudodan so'raganmiding? Maktab tamom bo'ldi, qolding yiroqda, seni ko'chalarda izlab charchadim. Yana tushlarimga kirding sen kecha, seni hech kimga men bermayman dedim.
qizlar bilan birga har kun maktabdan sen uyingga borsang yolg'iz qolganman. Seni visolingni Xudodan tilab orqangdan zor qarab yonganman. Maktabda chiroyli qizlar ko'p edi, men hech kimni sendek sevmadim ishon. Faqat sen eding sen ko'ngil o'yida, faqat sen eding sen madorim ey jon. Qayerda bo'lsang ham omon bo'l jonim, qaysi uyga kirsang ato qilgil nur. Menga ku visoling nasib etmadi, mayli uyimizga mehmon bo'lib tur. Sen uyimga kelsang mehmonman dema, bu oddiy hovlida shoh bo'lib yurgil. Faqat oyog'ingga yiqilmasam bas, mayli qo'ysa qo'ysin bechora ko'ngil. Maktab tamom bo'ldi, qolding yiroqda, seni ko'chalarda izlab charchadim. Yana tushlarimga kirding sen kecha, seni hech kimga men bermayman dedim. Gul kabi rasida jismingni ilohiy ziyoga etib band. Ayt menga kim qo'ygan ismingni, shul qadar munosib va monand. Rayhona, bunchalar muattar bu ism, bunchalar o'tlidir bu nigoh. Sehrli afsundek tabassum bag'rimni yoritgay banogoh. Rayhona, Rayhona lol etmish surating, jismingda tuyg'ular bo'roni. Rayhona, bilmadim millating o'zbekmi tojikmi eroni. Bilganim go'zalsan muqarrar, husningdan bu jahon bahramand. Bilganim ismi gul ey dilbar, o'zing hur, yuzing oy, labing qand. Va yana bilaman dilingda ishq bisyor zarra yo'q g'ubori. Bilaman Rayhona deganda taralgay rayhonlar ifora. Rayhona.